به برنامه آموزشی LibreOffice-Calc Working with Cells خوش آمدید. در این برنامه یاد می‌گیریم چگونه اعداد، متن، اعداد به عنوان متن، تاریخ و زمان را در اسپردشیت وارد کنیم. چگونه کادر محاوره‌ای فرمت سلز را استفاده کنیم. چگونه بین سلز و بین شیت ها حرکت کنیم. چگونه آیتم ها را در روز، کالم و شیت انتخاب کنیم. ما از اوبونتو 10.04 به عنوان آپریتینگ سیستم و لیبره‌آفیس سویت نسخه 3/3/4 استفاده می کنیم. ابتدا یاد می گیریم که چگونه دیتا را در سل ها وارد کنیم. فایل personalfinancetracker.ods را باز می کنیم. شما می توانید هر متنی را در یک خانه خاص با کلیک کردن سل و تایپ کردن متن با استفاده از صفحه کلید تایپ کنید. به صورت پیش‌فرض متن در سمت چپ متمرکز شده است. با کلیک کردن یکی از تب‌های الاینمنت در فرمتینگ بار می توانید این را تغییر دهید. این را آندو می کنید. حالا روی خانه متناظر با ایوان در اسپردشیت کلیک کنید. می بینید که سل انتخاب شده نشاندار می شود. در اینجا ما عنوان کالم را تایپ کرده ایم. زیر عنوان آیتمز ما نام تعدادی از آیتم ها در زیر دیگری مثل salary, house rent, electricity bill, phone bill, laundry و miscellaneous را تایپ می کنیم. برای وارد کردن اعداد سل را کلیک کنید و اعداد را تایپ کنید. برای وارد کردن اعداد منفی یا علامت منها را در مقابل آنها تایپ کنید و یا آن را داخل پرانتز قرار دهید. به صورت پیش‌فرض اعداد با نماد منفی قبل از آن در سمت راست متمرکز شده‌اند. تغییرات را آندو می کنیم. حالا زیر عنوان سیریال نمبر که با SN در personalfinancetracker.ods در اسپردشیت نشان داده شده است، ما شماره سریال هر آیتم را در زیر یکدیگر می خواهیم. پس روی سل مطابق با A2 کلیک کنید و اعداد 1، 2، 3 را در زیر یکدیگر وارد کنید. برای اتوفیل کردن شماره سریال سل A4 را کلیک کنید. یک مربع کوچک سیاه در گوشه سمت راست پایینی سل قابل مشاهده است. آن را تا سل A7 بکشید و دکمه ماوس را رها کنید. می‌بینید که خانه‌های A5 تا A7 با شماره سریال ها پر می‌شوند. بعد از وارد کردن شماره سریال های آیتم ها هزینه هر آیتم را در زیر عنوان کاست وارد می‌کنیم. پس روی خانه C3 کلیک می‌کنیم و هزینه برای هاوس رنت را روپیز 6000 تایپ می‌کنیم. و حالا اگر بخوایم قبل از عدد نماد روپی را بگذاریم چطور؟ به طور مثال می‌خواهیم روپیز 800 را برای electricity bill وارد کنیم. پس خانه C4 را کلیک راست کنید و گزینه فرمت سل را کلیک کنید. این کادر محاوره‌ای فرمت سل را باز می‌کند. تب اول نمبرز می باشد. آن را کلیک کنید اگر از قبل انتخاب نشده است. دسته‌بندی های مختلف مثل number, person, currency, date, time و خیلی دیگر را می توان در زیر کاتگوری دید. currency را انتخاب می کنیم. حالا زیر گزینه فرمت فلش رو به پایین را کلیک کنید. این نمادهای مختلف واحد پول را نشان می دهد. حالا به سمت بالا حرکت کرده و INR روپیز انگلیش ایندیا را انتخاب کنید. به صورت پیش‌فرض روپی 1، 2، 3، 4 در فهرست کشویی انتخاب شده است. در قسمت کوچک پریویو در سمت راست می توانید پیشنمایش آن را ببینید. زیر آپشن ما گزینه اضافه کردن عدد از decimal places و عدد از leading zero را که می خواهیم داریم. توجه کنید که وقتی که تعداد صفرها را افزایش می دهیم، انتخاب در زیر فرمت به روپیز 1، 2، 3، 4 ممیز 0، 0 که دو عدد اعشاری را نشان می دهد تغییر کرده است. این تغییرات در پریویو اریا نشان داده شده است. 1000 سپریتر را برای اضافه کردن جدا کننده کاما برای هر 1000 کلیک کنید. یک بار دیگر تغییرات در ناحیه پریویو را ملاحظه کنید. همچنین می توان فونت استایل را با کلیک کردن تب فونت تغییر داد. این شامل گزینه‌های متعدد برای فونت،
تایپ فیز و سایز می باشد. فونت ایفکت و تب‌های دیگر را بررسی کنید. ما در مورد تب الاینمنت در برنامه بعدی یاد می گیریم. اوکی را کلیک کنید. 800 را تایپ و انتر را فشار دهید. می بینید که عدد 800 به صورت روپیز 800 با 2 عدد اعشاری نمایش داده شده است. حالا خانه های C5 تا C7 را انتخاب می کنیم. کلید کنترل را نگه دارید و سل C2 را انتخاب کنید. توجه کنید همه خانه های انتخاب شده نشاندار شده‌اند. روی یکی از خانه های نشاندار شده کلیک راست کنید و فرمت سلز را انتخاب کنید. همان گزینه ها را مثل قبل انتخاب کنید. اوکی را کلیک کنید. حالا هزینه برای بقیه آیتم ها را در زیر یکدیگر مثل روپیز 600 برای فون بیل، روپیز 300 برای لاندری و روپیز 2000 را برای میسلنیس دیگر تایپ می کنیم. زیر عنوان اکاونتس ما حقوق ماهانه روپیز 30,000 را تایپ می کنیم. برای وارد کردن دیت در کلک شما سل را انتخاب و تاریخ را تایپ کنید. برای جدا کردن عناصر تاریخ از اسلش رو به جلو و یا هایفن و یا از متن مثل 10 اکتبر 2011 استفاده کنید. کلک انواع مختلف فرمت های تاریخ را تشخیص می دهد و همچنین می توان با کلیک راست روی سل و با انتخاب گزینه فرمت سل انجام داد. دیت در زیر کاتگوری و فرمت دلخواه زیر فرمت را انتخاب کنید. من 1999-31-12 را انتخاب می کنم. به قسمت پریویو توجه کنید. همچنین فرمت کد به عنوان MMDD و YYYY در زیر نمایش داده شده است. می توان فرمت کد را تغییر داد. من DD, MM و YYYY را تایپ می کنم. به تغییرات در قسمت پریویو توجه کنید. اوکی را کلیک کنید. برای وارد کردن زمان در کلک شما سل را انتخاب و زمان را تایپ کنید. می توانید عناصر زمان را با کولن مثل کولن 43, کولن 20 و 10 جدا کنید. همچنین می توان روی سل کلیک راست کرد و گزینه فرمت سلز را انتخاب کرد. تایم را در زیر کاتگوری و فرمت دلخواه را در زیر فرمت انتخاب کنید. من 13, 37, 46 را انتخاب می کنم. به قسمت پریویو توجه کنید. همچنین فرمت کد در زیر به صورت HH:MM:SS نمایش داده شده است. همچنین می توان فرمت کد را تغییر داد. من HH:MM را تایپ می کنم. به تغییرات در قسمت پریویو توجه کنید. اوکی را کلیک کنید. تغییرات را آندو می کنیم. بعد از یاد گرفتن نوشتن متن، اعداد و تاریخ در کلک، حالا یاد می گیریم که چگونه در اسپردشیت از یک سل به سل دیگر و از یک شیت به شیت دیگر حرکت کنیم. ابتدا می بینیم که چگونه از یک سل به سل دیگر در اسپردشیت حرکت کنیم. شما می توانید با کلیک کردن نشانگر روی سل به آن دسترسی پیدا کنید. می بینید که آن سل نشاندار می شود. روش دیگر برای دسترسی به یک خانه مشخص استفاده از سل ریفرنس می باشد. سلش کوچک سیاه رنگ رو به پایین در سمت راست نیم باکس را کلیک کنید. حالا شناسه سل را که می خواهید تایپ کنید و انتر را فشار دهید. شما حتی می توانید نیم باکس را کلیک کنید و سل ریفرنس موجود را پاک کنید و شناسه سل را که می خواهید تایپ کنید و انتر را فشار دهید. حالا یاد میگیریم چگونه بین خانه ها در اسپردشیت حرکت کنیم. روش اول برای حرکت بین خانه ها استفاده از نشانگر می باشد. برای حرکت با نشانگر ابتدا نشانگر را روی سل که می خواهید حرکت دهید قرار دهید و دکمه سمت چپ ماوس را کلیک کنید. این تمرکز را به روی سل جدید می برد. این روش زمانی که دو خانه از هم خیلی دور هستند مفید است. روش دیگر برای حرکت بین خانه ها تب برای رفتن به خانه بعدی در ردیف می باشد. Shift plus تب برای رفتن به خانه قبلی در یک ردیف، Enter برای رفتن به خانه بعدی در یک ستون، Shift plus Enter برای رفتن به خانه قبلی در یک ستون. سپس یاد میگیریم چگونه بین اسپردشیت های مختلف در کلک با استفاده از صفحه کلید حرکت کنیم. برای دسترسی به شیت در سمت راست شیت فعال همزمان کلیدهای
کنترل و پیج داون را فشار دهید. برای دسترسی به شیت در سمت چپ شیت موجود همزمان کلیدهای کنترل و پیج آپ را فشار دهید. همچنین با استفاده از نشانگر می توانید بین شیت ها حرکت کنید. اطلاعات دقیق در برنامه آموزشی Working with Sheets موجود می باشد. اگر شما تعدادی شیت دارید ممکن است بعضی از آنها پشت سکرول بار افقی در پایین صفحه مخفی باشند. در این صورت 4 دکمه در سمت چپ پایینی تب‌های شیت می توانند تب‌ها را نشان دهند. این تغییرات را آندو می کنید. برای انتخاب تعدادی از سل‌های پشت سر هم با نشانگر ابتدا داخل سل را کلیک کنید. حالا دکمه چپ ماوس را فشار دهید و نگه دارید. نشانگر را در اطراف صفحه حرکت دهید و وقتی که قسمت دلخواه نشاندار شد، دکمه سمت چپ ماوس را رها کنید. می‌بینید که خانه‌های انتخاب شده نشاندار شده‌اند. برای انتخاب تعدادی ستون و یا ردیف پشت سر هم روی ستون اول یا ردیف اول در گروه کلیک کنید. حالا کلید شیفت را نگه دارید. ستون و یا ردیف آخر در گروه را کلیک کنید. برای انتخاب تعدادی ستون و یا ردیف که پشت سر هم نیستند روی ستون اول یا ردیف اول در گروه کلیک کنید. کلید کنترل را نگه دارید و همه ستون‌ها و یا ردیف‌های بعدی را همچنان که کلید کنترل را نگه داشته اید کلیک کنید. برای انتخاب چند شیت 3 پشت سر هم تب شیت برای اولین شیت دلخواه را کلیک کنید. حالا نشانگر را روی شیت تب برای شیت دلخواه آخر حرکت دهید. کلید شیفت را نگه دارید و شیت تب را کلیک کنید. تمام تب‌ها بین این دو شیت سفید می شوند که نشان می دهد همه انتخاب شدند. حالا هر حرکتی که انجام شود روی شیت‌های نشاندار شده تأثیر می گذارد. برای انتخاب چند شیت که پشت سر هم نیستند، شیت تب برای شیت اول را کلیک کنید. حالا نشانگر را روی سومین شیت تب حرکت دهید. کلید کنترل را نگه دارید و تب شیت را کلیک کنید. تب‌های انتخاب شده سفید می شوند و هر حرکتی که انجام دهید روی همه شیت‌های نشاندار شده تأثیر می گذارد. این ما را به پایان اسپوکن تیوتوریال در لیبره آفیس کلک می آورد. به طور خلاصه این موارد را یاد گرفتیم. چگونه اعداد، متن، اعداد به عنوان متن، تاریخ و زمان را در کلک وارد کنیم. چگونه کادر محاوره‌ای فرمت سل را استفاده کنیم. چگونه بین خانه‌ها و شیت‌ها حرکت کنیم. چگونه آیتمی را در ردیف‌ها، ستون‌ها و شیت‌ها انتخاب کنیم. ارائه spreadsheetpractice.ods را باز کنید. در زیر سیریال نمبر شماره سریال از 1 تا 5 را در زیر یکدیگر تایپ کنید. با استفاده از کلیدها بین خانه‌ها حرکت کنید. تمام آیتم‌ها زیر سیریال نمبر را انتخاب کنید. یک ستون برای دیت و تایم اضافه کنید. با استفاده از گزینه‌های کادر محاوره‌ای فرمت سلز مقادیری را در آنها وارد کنید. ویدیو را در لینک زیر مشاهده کنید. این خلاصه پروژه اسپوکن تیوتوریال می باشد. اگر پهنای باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم این پروژه کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. پروژه اسپوکن تیوتوریال بخشی از پروژه تاک تو تیچر می باشد که تحت پشتیبانی National Mission on Education از طریق ICT MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در spoken-tutorial.org/nmeict-intro موجود می باشد. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبالخان با تشکر از شما.